با درود به دوستان گرامی، قسمت اول مبانی کامپیوتر رو آغاز می‌کنیم. ابتدا به بررسی تعریف کامپیوتر می‌پردازیم. کلمه کامپیوتر در واقع از کلمه کامپیوت به معنای محاسبه کردن گرفته شده و کامپیوتر یعنی ماشین محاسبه‌گر. در واقع آلمانیش همون رشنر میشه و به زبان فارسی رایانه هست. این ماشین محاسبه‌گر با ماشین حساب تفاوتهایی داره. شباهتش با ماشین حساب در اینه که هر دو عملیات ریاضی مثل جمع و ضرب و تفریق رو انجام میدن، ولی تفاوت کامپیوتر با ماشین حساب در اینه که قدرت قیاس داره، یعنی میتونه بفهمه که مثلا فرضاً عدد 2 از عدد 3 کوچیک‌تره یا حرف آ از حرف ب بالاتر هستش. بنابراین در واقع میشه گفت کامپیوتر ماشین حسابیه که قدرت قیاس داره. تفاوت‌های اصلی کامپیوتر با انسان در اینه که کامپیوتر دقت بالایی داره، سرعت بالایی داره و محاسبات پیچیده رو بدون خستگی میتونه ساعت‌ها انجام بده. برای اینکه بهتر با مفهوم کامپیوتر آشنا بشیم، به بررسی تعریف سیستم می‌پردازیم، چون کامپیوتر یک سیستم هست. همونطوری که اینجا نوشته شده، سیستم مجموعه ای از اجزای مرتبط به هم است که در یک ارتباط منطقی با یکدیگر قرار گرفتن تا هدف مشخص و معینی را دنبال کنند. به عنوان مثال سیستم گردش خون، سیستم تولید یک کارخانه و سیستم حسابداری. این سیستم، یعنی هر سیستمی سه جزء اصلی داره. اولین جزء اون ورودی یا اینپوت هستش. دومین جزء پردازش یا پروسس هست و سومین جزء خروجی یا آوتپوت. برای اینکه اینو بهتر متوجه شین، فرض کنیم که یک کارخونه تولید لباس رو داریم. در این کارخونه الیاف خام که وارد این کارخونه میشه به عنوان ورودی هستش. روی این الیاف خام یک سری کارهای انجام میشه، پردازش‌های انجام میشه که به اون پروسس میگن، و بعد محصول ما که اون لباس هست به صورت خروجی به بازار عرضه میشه. بنابراین سیستم کارخونه همونطوری که توضیح دادیم ورودی داره، پردازش داره و خروجی داره. در واقع خروجی ما وابسته به ورودی و پردازش. اگر شما الیاف خامی که وارد این کارخونه میکنید جنسش خوب نباشه، مسلماً لباسی که تولید میشه کیفیت خوبی نخواهد داشت. یا اگر الیاف خام جنسشون خوب باشه ولی به خوبی روشون کار نشه، پردازش خوبی روشون صورت نگیره، مسلماً باز لباس ما اون کیفیت مطلوب و زیبایی مطلوب رو نخواهد داشت. بنابراین خروجی در واقع وابسته به ورودی و پردازش هستش در سیستم. انواع سیستم هایی که ما داریم دو نوع هستش. سیستم های طبیعی که ساخته دست بشر نیستن، مثلا سیستم بدن انسان، سیستم طبیعت، اینا ساخته بشر نیستن، اینا رو بهش میگیم سیستم های طبیعی. سیستم های مصنوعی سیستم هایی هستن که ساخته دست بشر هستن، مانند سیستم کامپیوتر. سیستم‌های مصنوعی خودشون انواع و اقسامی دارن که مهم یکی از انواع سیستم‌های مصنوعی در واقع سیستم‌های اطلاعاتی هستش. مانند سیستم محاسبه حقوق کارمندان، سیستم انبارداری، سیستم پرسنلی. اجزای سیستم‌های اطلاعاتی درست مثل اجزای یک سیستم ورودی، پردازش، خروجی هستش. منتها ورودی در سیستم‌های اطلاعاتی رو اصطلاحاً بهشون میگیم دیتا یا داده. پردازش که همون پروسس روی این دیتا ها انجام میشه و در نهایت اطلاعات یا اینفورمیشن به عنوان خروجی ما میاد بیرون. مثلا فرض کنید در یک سیستم حقوق دستمزد، حقوق ناخالص یا بروتو ما به عنوان دیتا وارد سیستم میشه، روی اون پردازش هایی انجام میشه، مالیات ازش کسر میشه، بیمه کسر میشه و بعد در نهایت حقوق نتو یا خالص به دست میاد. در اینجا هم باز اون
اطلاعات ما یا اینفورمیشن ما تابعی هستش از پردازش و یا داده ها. اگر حقوق بروتو رو من اشتباه وارد کنم، در نتیجه حقوق نتویی که به دست میاد در سیستم اشتباه خواهد. یا اگر حقوق بروتو رو درست وارد کنم ولی پردازشی که روش انجام میشه، محاسباتی که روش انجام میشه اشتباه باشه، در نتیجه باز حقوق نتویی که به دست میاد اشتباه خواهد. بنابراین در سیستم های اطلاعاتی هم اینفورمیشن ما تابعی هست، فانکشنی هست از پروسس و یا دیتا. یه مبحث دیگه ای که در مبانی کامپیوتر مطرح میشه مسئله الگوریتم هستش. الگوریتم در واقع در علوم ریاضی و رایانه بیشتر مطرح میشه، ولی در زندگی روزمره ما به صورت اینکه ناخودآگاه در واقع این الگوریتم ها رو داریم انجام میدیم. الگوریتم در واقع یک روشه قدم به قدم برای رسیدن به جواب. فرض کنین شما میخواین برید سر کار، برنامه‌ای که دارین این که صبح بلند میشین، دستورتون میشونین، صبحونه میخونین، لباستون عوض میکنین، با ماشین خودتون با یه وسیله نقلیه عمومی به محل کارتون. اینو بهش میگن یک الگوریتم، یعنی یک روش برای رسیدن به محل کارتون. بنابراین الگوریتم در واقع روش قدم به قدم برای رسیدن به جواب هستش. هر الگوریتمی یک نقطه آغاز داره و یک نقطه پایان، و مثل هر سیستمی ورودی، خروجی و پردازش داره. به عنوان مثال اگر بخوایم ضرب دو تا عدد رو محاسبه کنیم، اولین استپ ما، اولین قدم ما هست شروع یا استارت. بعد اعداد خوانده می شوند، دو عدد در هم ضرب می شوند، حاصل ضرب نوشته می شوند و باز آخرین پونت هست پایان. بنابراین الگوریتم نقطه شروع و پایان داره و بعد در واقع همون روشی هستش که ما رو به هدفمون یا به جوابمون میرسونه. تا قسمت بعدی شاد باشید.